در مناطقی که فرونشست زمین بیش از 1 متر است، چه روش‌هایی برای ساخت ساختمان باید به کار بردن؟ فکر کنم همین هوش مصنوعی خیلی تأثیر بده، یعنی حتی آینده نزدیک. بریم حالا برای طراحی شهر آینده فکر میکنین مثلا 100 سال بعد شهرهای ما چجوری میشه؟ به نظرتون ربات یا انسان زیرزمینی یا روی سطح؟ هر دوتا هر دو تا. قبول نیست؟ میپذیریم از شما. بهترین کتاب ژئوتکنیکی کتاب دکتر بهنیا و دکتر طباطبایی، مکانیک خاک جلد اول. مثلا فهمیدیم مثلا مکانیک خاک و همه چیزش عوض میشه. این خاک شمال تهران خاک سختیه دیگه، یعنی بعد از یه مدت دیگه بدن دیگه وارد فاز سنگ میشی. داشت کنی یه ضبطی برده بودم، بعد توی اون میگفتم منتها چند دقیقه بیرون وای میستادم حرف میزدم یا مثلا زبونم به دندونم میچسبید، یعنی یخ میبست. و بعد مثلا اون شرایط چجوری باید رطوبت بهینه بزنیم؟ خواننده مورد علاقتون؟ مسیح و آرش. به به، جدی؟ من اصلا عاشق خسرو شکیبایی بودم، دکلمه‌هاش فلان. از اون فیلمم همیشه خاطره خوبی دارم. کلا میگم تو اون کتابای لعنتی میخوای همه خفه خون بگیرم؟ نمیتونم دیگه تحملت کنم. تو میخوای من اونی باشم که واقعا خودت میخوای من باشم؟ اگه اونی باشم که تو میخوای، وقت دیگه من نیست. سلام مجدد. تو بخش جدید میخوایم از چت جی پی تی سوالاتی بکنیم، به چالش بکشونیم. توی بخش اول چت جی پی تی شما یک سوال علمی از چت جی پی تی میپرسین، جوابشو میبینیم، بعد شما تحلیلش میکنین که کجاش خوب بود، کجاش کامل بود، کجاش ناقص بود. و بعدش هم یه چالش دیگه در مورد شهرهای آینده داریم. من صفحه‌مو شیر میکنم. خب چه سوالی شما میکنین ازش؟ بگید در مناطقی که فرونشست زمین بیش از 1 متر است، چه روش‌هایی برای ساخت ساختمان باید به کار بردن؟ می‌خواید شما 1 متر رو بکنید 2 متر؟ تقریبا همه فونداسیون ها رو فکر کنم گفته. یه جورایی میتونم بگم این مثلا فرق فرونشست و نشست رو نفهمیده. میشد توی اون فارسی که نوشتیم تو پرانتز بنویسیم سابسیدنس؟ خب جواب چت جی پی تی رو ببینیم. میگه که این باز نتونست مثلا را فرق مثلا ببینید شما اگه شمع بزنی باید شمع رو تا اعماق خیلی زیاد بزنی، مثلا 100 متر، و این نمیفهمه، میگه شمع استکاکی، شمع فناورد. بله، این ادبیات غالب برای همین نشسته، در نتیجه این مثلا فرونشست رو داره با اون قاطی میکنه. من که سابسیدنس هم دادیم، البته این جوابایی که داده ربط نیستا، ولی میگم مثل آدمیه که حفظ کرده. حالا برای کنترل فرونشست چی گفته؟ ببینید اشتباه زیاد داره. مثلا میگه بررسی روش‌های جایگزین برای کاهش ریسک ساخت‌ساز. بعد میگه افزایش تعداد طبقات در بالای سطح زمین و کاهش کدبرداری. این اصلا ربط نداره.
خب من اگه میگم این سوال یه ذره نیست تخصصی شد، هوش مصنوعی نتونه شاید خوب نتونه. جواب بده. نه. بریم حالا برای طراحی شهر آینده. فکر میکنین مثلا 100 سال بعد شهرهای ما چجوری میشه؟ به چه شکل در میاد؟ یعنی میخوام بپرسیم از چت جی پی تی ها. آره ازش بپرسیم که یه تصویر از یک شهر با مشخصات زیر برای من مثلا پلات کن، نشون بده. خب این الان مثلا میشه شهر بزرگی باشه، مثلا حدود 10 میلیون ساکن داشته باشه. شهر بزرگ یه ویژگی. بعد 10 میلیون ساکن در شمال آن کوه باشه. و ساختمان ها چجوری هن؟ همچنان عمودی هن یا شناورن یا زیر زمین داریم یا ترانسپورتیشنش چه اتفاقی میفته؟ سیستم پیشرفته حمل و نقل. خواهدم از این سیستم پیشرفته مواجهه با آلودگی هوا. و یه چیزی هم در مورد ساختمون ها بگیم. ساختمون ها چه شکلی هم به نظرتون؟ ساختمان ها حداقل 6 طبقه. و در مورد طبیعت هم یه چیزی بگیم. طبیعت مثلا اون درون شهر چجوریه؟ درخت ها کمه، حجمش زیاده؟ دارای پارک و فضای سبز. نکته دیگه هست فکر میکنین که نه همین خوبه. ببینیم چی کار میکنه. نظرتون چقدر به اون چیزی فکر میکنین نزدیکه؟ یا دوست دارین اینجوری؟ بد نیست. اینجا نیست، خیلی دقیق نیست سوال مثلا، یعنی جواب اینطوری لازم نیست خیلی دقیق باشه. هر چیزی که میده خوشگله، خوبه. یعنی اینجوری باید بگم که مثلا چیزی نداره که بتونی مچشو بگیری بگی اشتباه کرده. نه اصلا. دقیقا. نه شهر تمیزی به نظر میاد. به نظر میاد آینده خوبی در پیش رو داریم. الان چینی‌ها هرچی شهر بزرگ ساختن اینا بلند مرتبه دارن، ولی بلند مرتبه ها با فاصله از هم دیگه است و در نتیجه فضای سبز زیاد دارن. ما تو تهران به ارتفاع کم عادت کردیم، اصلا یه جوری با بلند مرتبه سازی هم مخالفن شهرسازای ما، در نتیجه ساختمان‌ها به هم چسبیده، فضای سبز بین ساختمان‌ها وجود نداره. خیلی تعداد پارک ها و فضای سبزمون خیلی. بله. خب به خاطر اینکه ارتفاعمون کمه، ارتفاع ساختمان‌ها کمه، خب تو این مساحت دیگه جور دیگه نمیشه ساختمان‌ها رو کنار هم گذاشت، من اینکه به هم بچسبن. دقیقاً. استاپ شیر بزنم و برگردیم به حالت. مرسی، خیلی برای من جالب بود. بخش بعدی در مورد سوالات کوتاه و جوابای کوتاه. جوابای کوتاه یعنی در حد یک کلمه یا یه جمله. اگه خاک‌ها بتونن حرف بزنن، به نظرتون اولین شکایتشون از مهندسا چیه؟ دست خورده شدن، بافتشون رو به هم ریختن. آیا به نظرتون میتوانیم از کرم‌های خاکی به عنوان سنسور ژئوتکنیکی استفاده کنیم؟ به نظرم آره، سنسور رطوبت، سنسور مواد عالی. این بخشی به شما بگویم که میتوانید یک تونل از زمین تا ماه بسازید یا یک چیزی شبیه به تونل فضایی. اولین چیزی که ازشون میپرسید چیه برای طراحی اون تونل؟ خب معیارها و مبانی طراحی. چرا این تونل رو میخواید؟
ترافیکش چقدر باشه، قطرش چقدر باشه. اول ببینیم مثلا فلسفهش چیه، بعدا میریم سراغ. عالی. این نکته خیلی مهمیه، به خاطر اینکه فکر میکنم ما وارد هر پروژه‌ای میشیم، این یعنی نکته اولیه که باید همیشه در نظر داشته باشیم. بله. مثلا این خیلی جذاب بود. بعضی وقتا اون آخر کار تازه میخوایم بفهمیم که دقیقاً هدف برای چی بود. این اگر مجبور بشید که یه زمین فوتبال روی ماسه روان بسازید، چه تکنیکی استفاده میکنید که بازیکن‌ها غرق نشن؟ اگه بشه بهسازی خاک رو بهسازیم، اگه نشه خیلی بهسازی کرد، نمیدونم 1 متر شن درشت میریزم میکوبن روی زمین، این لااقل جلوی غرق شدن‌ها رو میگیره. خیلی از تخریب‌ها رو هم میگیره، ولی حالا ممکنه کاملا هم مطمئن نباشه. سخت‌ترین زمینی که تا به حال رون کار کردید کجا بوده؟ من برای یه پروژه بانک جهانی رفتم قزاقستان. بعد دما خیلی پایین بود، منهای 17 درجه بود اونجا. یعنی پیکنی میخواستم بکنن با یه دستگاهی مثل اره برقی، مثلا یه مربعی رو میبریدند بعد توش پی پیش ساخته میذاشتن. زمین یخبسته یه داستان دیگه بود داریم. یا مثلا میخواستیم راه بسازیم، یا تیکه مثلا تو راه سازی باید به خاک رطوبت بهینه بزنی دیگه. یا میبینی اصلا رطوبت زدن یعنی چی، مثلا همه چی یخ میبست. ما اونجا رطوبت خیلی آب کنیم. دستکش داشتم، کلاه داشتم، نمیشد بنویسی یا چیزی یادداشت کنی. یه ضبطی برده بودم، بعد توی اون میگفتم. منتها چند دقیقه بیرون وای میستادم حرف میزدم، یا مثلا زبونم به دندونم میچسبید، یعنی یخ میبست. و بعد مثلا اون شرایط چجوری باید رطوبت بهینه بزنیم؟ مثلا فهمیدیم مثلا مکانیک خاک و همه چیزش عوض میشه. به نظرتون سخت‌ترین نوع خاک چیه؟ این خاک شمال تهران خاک سختیه دیگه. یعنی بعد از یه مدت دیگه بدن دیگه وارد فاز سنگ میشی دیگه. خاک آخراش همینه تقریبا. بهترین ابزار برای حفاری؟ خب این دستگاه TBM که تمام مقطع تونل رو حفاری میکنن، اینا واقعا پیشرفت بالایی هن دیگه. یعنی تو زمینای مختلف هم ما TBM های مختلف داریم، با شیل، بدون شیل. اینا یک کارخونه است داره کار میکنه. مهمترین فاکتور در طراحی پی؟ حتما شناسایی زمین، تعیین متغیرهای زمین. محبوب ترین پروژه شما؟ والا این بندر پتروشیمی پارس تو منطقه عسلویه احداث شد. مدچکناش در عمق آب مثلا 35 متر، مدچکن چند کیلومتر تو این عمق آب، و بعدم تازه قرار روش خطوط لوله LPG و LNG و این چیزا بره که خیلی نشستای محدودی داره. پروژه چالش برانگیزی بود دیگه. و من بعد از ساختم هر از چنگای اونجا بازدید کردم، مثلا همچی خوشم میاد میبینم مدچکنی با این عمق و اون خطوط لوله حساسم روش مونده. حتی این مدت زلزله‌های کوچیک لااقل تجربه کرد. خیلی جذاب. به نظرتون مؤثرترین تکنولوژی آینده چه خواهد بود؟ فکر کنم همین هوش مصنوعی خیلی تأثیر بده، یعنی حتی آینده نزدیک. به نظرتون قطب جنوب ساختنیه یا غیر ممکنه که بریم به سمتش، یا اصلا دلیل نداره بریم سمتش؟ نمیتونه نساختنی باشه اصلا، یعنی فقط با اقتصادی بود. اقتصاد توجیه کنه اقتصادی به صرفه. اولین قدم در پروژه معیار و مبانی طراحی. یعنی اول همون اهداف رو برو معیارات چیه، بعد اگه ژئوتکنیک اول برو زمین شناسایی، یعنی دوم برو شناسایی. دوم ضروری ترین مهارت برای مهندسان، شاید حالا بتونیم بگیم مهندسان ژئوتکنیک بیشتر.
خب مهارت‌های فنی که خب مهمه، دانش فنی، قدرت طراحی، نمیدونم ایده پردازی، اینا. منتها اینجا یه اشاره هم بکنم به مهارت‌های نرم، مثل نوشتن، گفتن، انتقال مطلب. اینا هم خیلی مهمه و ما اینا رو دیر فهمیدیم که مهمه. من خیلی با شور و شوق الان به دانشجوها، جوونا میگم اینا خیلی مهمه. سوالاتمون یه ذره شاید تخیلی باشه، ولی خب در مورد آینده باید تخیل کرد یه بخشیش. و اولین سوال اینه که فکر میکنید آیا ساخت شهرهای زیرزمینی یا شناور در آینده یک راه حل واقعی خواهد بود یا یک طرح تخیلیه؟ نه، میتونه راه حل باشه، خیلی هم سخت نیست، خیلی هم اینطوری نیست که نه دیر دست یافتنی بشه. فکر میکنی ژئوتکنیک در 50 تا یا 100 سال آینده چه تفاوت‌هایی با امروز خواهد داشت؟ آیا مهندسین همچنان نقش اصلی رو ایفا میکنن یا تکنولوژی‌های خودکار جایگزین میشن؟ تکنولوژی‌های خودکار عمدتاً بر یه نوع هوش مصنوعی به اصطلاح مبتنی هستن، ولی به هر حال مهندسان نقش خواهند داشت. یعنی من اینطوری که از هوش مصنوعی فهمیدم مطالب رو خوب جمع میکنه، در اختیار شما قرار میده و این نهایتاً باید یه قضاوتی صورت بگیره. توی جمع‌آوری مطلب خیلی خوبه، ولی وقتی به قضاوت میرسه خیلی خوب نیست. حالا اگه اون سوالی که شما داری از جنس پیدا کردن اطلاعات، هوش مصنوعی خیلی خوب. اما اگر جنس اینه که باید یه چیزی رو قضاوت کنه، انجینیرینگ جاجمنت کنه، اونجا خیلی نمیتونه خوب عمل. اگه شما امروز یه پروژه خیالی در آینده بخواید طراحی کنید، اون پروژه چیه و چه مشکلی رو حل میکنه؟ حالا این روزا نیست آلودگی هوا ما رو از همه بیشتر اذیت میکنه. نمیدونم اگه میشد یه دستگاه هوا میرفت تو، از اون وقت تمیز در میومد. حالا خیلی آینده رو اگه یه دستگاهی میشد که این قیمت دلار هم اینجوری نمیرفت بالا. چه میدونم مشکلات روزمره ماست دیگه. از همین موضوع. بله عالی. آیا تصور میکنید در آینده ساخت و ساز در سیاره های دیگه مثل مریخ یا حالا بجز سیاره های دیگه تو ماه مثلا قمرهای دیگه ممکن باشه؟ والا این عکس های مریخ رو هر وقت من دیدم یا فیلم های مریخ رو، خیلی شبیه کره زمینه، ولی انگار یه کره زمینی که گرم شده و آب ازش دیگه رفته. وگرنه اون اصلا این عکسایی که اون مثلا همون کاوشگر چیز فرستاده بود، همه جا مثل زمینه و شاد شدنی باشه. یعنی امکان پذیر. اگر بخواید یه ابزار یا یه تکنولوژی جدید برای آینده طراحی کنید، اون چه ویژگی خواهد داشت؟ یه چیزی بزنیم به زمین، زمین رو بشناسیم دیگه، انقدر برای شناساییش انقدر اذیت نشیم. بدترین اشتباه یک مهندس یه ژئوتکنیکی همین که به پارامترها اعتماد کنه. هوش مصنوعی در یک کلمه اگه بخوایم بگیم، یه جمع‌آوری کننده مطلب. بهترین کشور برای زیرساخت‌ها؟ نظرم ژاپن. بزرگترین اختراع مهندسی به صورت کلی؟ حالا میتونیم روی ژئوتکنیک بیشتر تمرکز کنیم. شاید همون تیوی هم بگیم. به نظرتون ربات یا انسان؟ انسان. زیرزمینی یا روی سطح؟ هر دوتا. هر دوتا. قبول نیست؟ میپذیرم از شما. گفتم اگه هر دو نواد جواب بدم بالاخره بقیه رو دیگه درست. حالا ترجیحاً اگه بخوایم بگیم مثلا 1% کدوم بیشتر؟ کدوم روی زمین دیگه. روی زمین. سیف تره، چه کاری آدم برسید.
خاک مصنوعی یا طبیعی؟ طبیعی. مریخ یا ماه؟ مریخ. هوش مصنوعی تهدید یا فرصت؟ فرصت. چای یا قهوه؟ چای. صبح یا شب؟ صبح زود. صبح زود. اینو من جوابشو پیشا پیش میدونستم از زمان مصاحبه. تیم یا انفرادی؟ حتما تیم. کتاب یا فیلم؟ فیلم. فیلم. به به. شهر یا طبیعت؟ طبیعت. حتما طبیعت. خاک یا سنگ؟ هر دوتا. ایده یا اجرا؟ ایده. تدریس یا پروژه صنعتی؟ باور کنید اینم من هر دوتاشم، یعنی هر دوش لذت. هر دوتا رو مثلا به یه اندازه علاقه دارم. بهترین کتاب ژئوتکنیکی؟ کتاب دکتر بهنیا و دکتر طباطبایی، مکانیک خاک جلد اول. این بهترینه دیگه، یعنی از بس من اینو خوندم به مناسبت‌های مختلف. جالبه یه فصلای این کتاب از روی کتاب سوئیل مکانیک کریگه، اونم من دارم، اونم نگاه کردم، ولی اصلا این متن و این حروف رو یه جور دیگه دوست دارم دیگه. یعنی اگه یه بار این تجدید چاپ بشه حروفش هم عوض کنن، شاید دیگه بدن یه حساب کنن. عالی عالی. من کتابای خودتونم خیلی لذت میبرم. اگه من بخوام بگم قطعا کتابای شما یکی هست. خب بهترین کتاب غیر ژئوتکنیکی؟ ماهی سیاه کوچولو، صمد بهرنگی. هنوزم تازه است، اصلا بچگانه نیست اصلا. آره، تو هر سنی آدم لذت میبره. هر بار یه لایه جدیدی ازش آدم کشف میکنه، یه چیز جدیدی پیدا میکنه. خواننده مورد علاقتون؟ مسیح و آرش. به به، جدا چه جالب. به به، چقدر خوب. انتظار مسیح و آرش نداشتم. نسل جدید قشنگ گوش میدیم. هوس بوی شمال و نم بارون کردی که سحر خروس بخونه وسط جنگل سبز. پایه میخوای پاشو بیا توی شومین پره هیزم حالا چیخ که بالاشیم بخندیم تو خوده تو از اون بچه باهاناشیم. پایه میخوای پاشو بیا بازم اون روزا رو بیا تنگ دلم آخه زیاد بیا بزنیم تو دل جنگل من بمیرم واسه خندت بی تو این آدم ها کندن از من. بیا بازم اون روزا رو بیا تنگ دلم آخه زیاد بیا بزنیم تو. کیف کردم. فیلم مورد علاقتون؟ این فیلم هامون بود، خسرو شکیبایی. خیلی خوب بود. البته من اصلا عاشق خسرو شکیبایی بودم، دکلمه‌هاش فلان. از اون فیلم هم همیشه خاطره خوبی دارم. کلاتی کردی تو اون کتابای لعنتی. میخوای همه خفه خون بگیرم؟ نمیتونم دیگه تحملت کنم. تو میخوای من اونی باشم که واقعا خودت میخوای من باشم؟ اگه اونی باشم که تو میخوای وقت دیگه من نیست، یعنی من خودم نیستم. آره تو واقعا خودتی؟ تو آدم 2 سال پیشی؟ تو اون آدمی هستی که من میشناختمه داره؟ تو یعنی اصلا عوض نشدی؟ نه عوض نشدم، تو رو دیگه دوست ندارم. انسان از اون چیزی که بسیار دوست می‌دارد خود را جدا می‌سازد. در اوج خواستن نمی‌خواهد، در اوج تمنا نمی‌خواهد. دوست می‌دارد اما در این حال می‌خواهد که متنفر باشد. خوشحالم که فیلم هامون رو دیدیم و چون من مهندسات بعض وقتا یه بخششون میگم من متاسفانه از هنر و این فضا فاصله گرفته میشه، ولی چقدر کیف کردم. من هر چی سوال بیشتر میکنم هی ارادتم نسبت به شما بیشتر میشه. کشور و شهر مورد علاقه. حالا اگه ایران رو بذاریم کنار سخته، نمیتونم بگم. مثلا خیلی کشورهای دنیا همه خیلی چیزای جالبی دارن، آدمو جذب میکنن. یکیشون اگه بخواید، من میدونم ژاپن خب احتمالاً جذابه. نه مثلا ژاپن خوبه، ولی مثلا باور کنید مثلا کنیا هم خیلی سرسبز، نمیدونم مردم خیلی خوب، نمیدونم چجوری آدم بگم.
حالا شما استثنا 2 تا کشور انتخاب. ژاپن، کنیا. ژاپن تا خوب. و یه شهر، حالا 2 تا شهر خب چه ایران چه شهرهای ایران رو هم آخه خیلی دوست دارم. یعنی مثلا من واقعا بوشهر رو دوست دارم، بوشهریار هم دوست دارم ها. درست. شهرهای زیادی هست که اینجا بعضی شهرها یه ذره حواس جمع ترم، ولی در مجموع همش من بوشهر رو از طرف شما میذاریم. البته به جز زادگاه هم که شماله دیگه قرار شد کجایی هستین؟ کجای خودتون هستین؟ در واقع پدرم رشت، مادرم رودسر. منم پاسپورت رشت رو دارم. من همسرم رشتی هستم. بسیار بسیار شهر زیبا، مردمان بسیار خوب. میگم هر سوالی میپرسم من هی ارادت داره بیشتر میشه نسبت. خیلی لطف کردین تشریف آوردین، واقعا لذت بردیم. خیلی ممنونم از شما، روز خیلی خوبی. قربون شما، سلامت باشید. خیلی ممنونم از اینکه برنامه رو دیدین. امیدوارم که دوست داشته باشید و در برنامه‌های بعدی هم در کنار ما باشید. اگه نظری پیشنهادی دارید حتما به ما منتقل کنید. خیلی ممنونم. خدا نگهدار. عشق بره باج بگیره رنا مختار خانه سرگالشن رنا سالی سمن